وضعیت جسمی طاهره ریاهی دبیر اجتماعی خبرگزاری برنا که از 6 دی ماه سال جاری در بازداشت به سر میبرد وخیم است. به گزارش وبسایت کلمه، خانم ریاهی در 58 روزی که از بازداشتش میگذرد دچار مشکلات عصبی شدیدی شده، به طوری که هر روز در سلول دچار تشنج شده و دهانش کف میکند. سام محمودی سرابی از نزدیکان خانم ریاهی در گفتگو با صدای آمریکا ضمن تایید وخامت حال این زندانی سیاسی گفت با آنکه وثیقه 300 میلیون تومانی خانم ریاهی تهیه شده، اما اجازه آزادی او را نمیدهند. وضعیت جسمیشون تا جایی که من اطلاع دارم وضعیت نامناسبی هست، بسیار وضعیت وخیمی داره، هم مشکل آسمی که داشت، هم تشنجای عصبی که داره، و هم با توجه به اینکه طبق اخباری که به خانواده و بنده رسیده، ضرباتی که در حین بازجویی به چشم چپ ایشون وارد شده تا حد زیادی باعث کاهش بینایی ایشون شده. با توجه به اینکه در بادی هم عنوان کرده بودند که در فلان روز بیایید و وثیقه رو تودیع بکنید و ایشون آزاد میشه، بعد از این مدتی و بعد از بروز این مشکل و پخش این شایعه به باور اونها، تا حد زیادی از آزادیشون جلوگیری شد و اخباری هم از این ور اون ور به گوش خانواده رسید، مبنی بر این که وزارت اطلاعات سعی کنه به هر حال آزادیشون رو به تأخیر بندازه، عقب بندازه، تا بعد از اینکه ایشون سلامتی خودش رو، سلامتی چشمش رو به هر حال به دست آورد مجدداً، بتونه ایشون رو آزاد بکنه. طاهره ریاهی سابقه حضور در تعدادی از نشریات اصلاح طلب مانند شرق را در کارنامه دارد و در حال حاضر دبیر بخش اجتماعی خبرگزاری برنا متعلق به وزارت ورزش و جوانان را بر عهده داشت که 6 دی ماه سال جاری به اتهام تبلیغ علیه نظام در محل سکونت خود بازداشت شد.